تو چی بهش میگی؟ اینکه کی هستی؟ میگی دوست پسرمی؟ مشکلی نه؟ پس باشه، من امروز این مشکل رو حل میکنم. به کی زنگ میزنی؟ به بابام. بهش میگم امروز بره خونتون خواستگاری. حداقل یه آشنایی اولیه پیدا میکنیم. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیست حنا. در واقع این اشکایی که داره از چشمات میاد، میخوام برای پاک کردنشون این کارو بکنم. قسم میخورم اگه دلیل اشکات یکی دیگه میبود آتیشش میزدم. این که در کنارت باشم و نتونم بهت کمک کنم، این بدترین حسیه که من میتونم داشته باشم حنا. من فقط میخوام بهت کمک کنم.